بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما هموطنان عزیز، به برنامه میزگرد سیاسی خوش آمدید. سیاست خارجی جمهوری اسلامی ایران نسبت به سایر کشورها از ویژگی‌های خاصی برخوردار هست که این ریشه در ماهیت انقلاب اسلامی دارد، به گونه‌ای که در اصل 154 قانون اساسی به صراحت میگوید که جمهوری اسلامی ایران سعادت انسان در کل جامعه بشری رو آرمان خود میداند و استقلال، آزادی و حکومت حق و عدل رو حق همه مردم جهان میشناسد. بنابراین در عین خودداری کامل از هر گونه دخالت در امور داخلی ملت‌های دیگر، از مبارزه حق طلبانه مستضعفین در برابر مستکبرین در هر نقطه از جهان حمایت میکند. رهبر معظم انقلاب اسلامی هم سه کلید واژه اساسی عزت، حکمت و مصلحت رو در سیاست خارجی تبیین کردند که عزت به معنای نفع و پرهیز از دیپلماسی التماسی، حکمت به مفهوم تعاملات و فعالیت‌های خردمندانه و محاسبه‌گرانه، و مصلحت به معنای انعطاف برای دور زدن موانع سخت و ادامه دادن مسیر هست. برنامه هفتم به عنوان نقشه راه دولت جدید هم البته در حوزه سیاست خارجی دو تکلیف کلیدی رو برای رئیس جمهور معین کرده. نخست کنشگری فعال در دیپلماسی رسمی و عمومی، و دوم هم تقویت رویکرد اقتصاد محور در سیاست خارجی و روابط منطقه‌ای جهانی، و تقویت پیوندهای اقتصادی با اولویت همسایگان که باید برنامه اجرایی برای آن توسط رئیس جمهور 14 مشخص شود. در این برنامه طبق روال یکی دیگر از نامزدهای 14 دوره انتخابات ریاست جمهوری، یعنی جناب دکتر سید امیر حسین قاضیزاده هاشمی، به اتفاق دو تن از مشاوران یعنی جناب دکتر محمد رضا میرشمسی و جناب دکتر صالح اسکندری در استودیو هستند تا بعد از معرفی کارشناسان انشاءالله ابتدا برنامه های خودشون رو طرح کنن و بعدن در قالب پاسخ به پرسش کارشناسان برنامه رو پی خواهیم گرفت. ابتدا چکیده ای از زندگی نامه کاری کارشناسان رو با هم میبینیم. جناب دکتر قاضیزاده هاشمی، خیلی خوش آمدید به برنامه میزگرد سیاست خارجی. شما در مرحله اول 20 تا 25 دقیقه فرصت دارید که به اتفاق مشاورین برنامه خودتون رو در حوزه سیاست خارجی ارائه بدید و بعد پرسش ها مطرح میشه و پاسخ داده میشه. شما 57 دقیقه و 30 ثانیه فرصت دارید مجموعاً، که البته جنبندی هم طبعا درش هست. بفرمایید. خواهش میکنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. حسبنا الله و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر. عرض سلام و ادب و احترام دارم به ساحت قدسی آقا و مولایمون حضرت علی ابن موسی رضا علیه السلام. کسب اجازه می نمایم از محضر حضرت ولی عصر ارواح نافداه با یاد و نام امام شهیدان و شهدای انقلاب اسلامی پاس می داریم. یاد شهدای عزیز پرواز اردیبهشت، به خصوص سید و شهدای خدمت حضرت آیت الله دکتر رئیسی، انشالله خداوند رحمان به ایشون علو درجات بده. من در ابتدا دو سه نکته در رابطه با بحث سیاست خارجی و اینکه ما از سیاست خارجی به دنبال چه چیزی هستیم عرض میکنم. همکاران من در رابطه با نگاه‌های حاکم در طی این 40 سال 14 دهه بعد از انقلاب یه توضیحاتی خواهند داد، بعد انشالله ما وارد
برنامه های خودمون خواهیم شد. خب جوامع انسانی مبتنی بر نیاز به یکدیگر شکل گرفتن. انسان ها همه به هم نیاز دارن، هم در داخل کشور هم در بین کشورها، چون نیازهای همدیگر رو تکمیل می کنند. چه روابط اجتماعی داخلی برای مرتفع سازی و تکمیل کردن نیازها پاسخ دادن هست، چه روابط خارجی مبتنی بر این هست. اما وقتی ما یک رابطه با خارج میخوایم برقرار بکنیم، غیر از اینکه منافعمون میخوایم حاصل بکنیم، میخوایم هویتمون رو هم حفظ کنیم، میخوایم استقلالمون رو هم حفظ کنیم، میخوایم ایجاد و خلق قدرت بکنیم، به عنوان یک کشور دست دومی و سومی شناخته نشیم، صاحب تمدن هستیم، این تمدن رو میخوایم حفظ کنیم و تعالی بدیم، همچنین میخوایم امنیتمون هم حفظ کنیم، جلوگیری بکنیم از اینکه دیگران به کشور ما تعرض بکنند. خب بر این مبنا دیپلماسی ایران به خصوص بعد از انقلاب، سیاست خارجی ایران شکل گرفته. اما ما در طی 4 دهه قبل از دولت حضرت آیت الله رئیسی عمدتاً با دو رویکرد روبرو بودیم که اجازه بفرمایید این دو رویکرد رو دوستان ما یه مقدار در موردش بحث کنن، بعد بگیم خب از زمان شورای دکتر رئیسی این رویکردها، این دو رویکرد به ترتیبی کنار گذاشته شد و یک رویکرد سومی به صورت بارزتر و واضحتر به میدان دیپلماسی کشور آمد و در ادامه برنامه های دولت مردم و دولت خانواده را عرض میکنم. آقای دکتر میرشمسی شما بفرمید ابتدا. بسم الله الرحمن الرحیم. بنده هم عرض سلام دارم خدمت همه بینندگان عزیز و گرامی میدارم شهدای خدمت را. خدمتتون عرضم که مسئله افراط و تفریط همیشه بوده و ما هم در چه در محیط داخلی و چه در محیط بین الملل از این افراط و تفریط آسیب دیدیم. یه روز نگاهی میاد بدون درک واقعیت‌ها و با خشک نظری، بدون توجه به مسائل واقعی دنیا که به هر حال محیط بین الملل محیط واقعیت هست، اصلا در نظر نمیگیره، نظامات بین المللی رو به تمسخر میگیره، باش قهر میکنه، بی توجهی میکنه، اصلا انگار نه انگار در یک محیطی داره زندگی میکنه که کشورهای دیگه هم هستن. خب همین میشه نتیجه این که بیاد یک روز صدام را به عنوان کسی که با ما جنگیده، خسارات فراوانی بر ملت ما وارد کرده، حالا به دلیل سیاست‌های تجاوزکارانه خودش، خودخواهانه خودش یا سیاست‌هایی که در پی گسترش زمین خودش هست، با کشورهای همسایه‌اش وارد جنگ شده. آمریکا حمله می‌کنه برای دفاع از این کشورها، میاد کشور را وادار می‌کنه به این که باید بریم به صدام کمک کنیم. صدام امروز خالد ابن ولید هست و ما باید در کنار صدام با آمریکا بجنگیم. خب فکر نکردن که اگر ایران تو این شرایط بخواد با آمریکا رو در رو بشه، آمریکا قطعا عراق را رها میکنه به ایران میچسبه. یعنی تمام خساراتی را که بر عراق وارد میکنه میاد به ایران این آسیب را وارد میکنه. خب وقتی که شما از محیط بین الملل درکی نداشته باشی، وقتی که فقط بگی من واقعیت ها رو میبینم، متسلبم راجع به سیاست‌های بین‌الملل و کار به سیاست‌های بین‌الملل ندارم، میتونه خسارات سنگینی رو وارد کنه. گرچه همین نگاه در داخل هم خسارات وارد کرده. شما نگاه کنید تا جایی که حتی اومدن کارخونه‌های پفک نمکی هم رو دولتی کردن. اون از اون نگاه بود. یعنی یه نگاه در محیط بین‌الملل اونگونه عمل می‌کنه، قهر با نظامات بین‌المللی و سازمان‌های بین‌المللی و نگاه متوهمانه و نگاه توهم توته با کل دنیا، از این طرف هم میاد در داخل همه چیز را دولتی میکنه و اگر کسی در مقابل این نگاه بیسته میشه طرفدار آمریکا. شما نگاه کن نگاه اسلام آمریکایی از کجا اومد؟ از درون همین نگاه متسلب اسلام آمریکایی مطرح شد. رئیس جمهور وقت ما که امروز رهبر عزیز ما هستند، وقتی در مقابل این تفکر ایستادن، ایشون متهم شدن به اسلام آمریکایی. این خب این افراطگری بود که صورت گرفت و در برهه‌های متفاوت هم ادامه داشت. حالا کم و زیادش
تو شرایط فرق میکرد، اما این نگاه وجود داشت تا زمانی که حضرت آیت الله رئیسی اومدن و مسیر را تغییر دادن. به نام خدا، بنده هم عرض سلام دارم خدمت شما کارشناسان محترم و همچنین بینندگان خوب این برنامه کارشناسی و تخصصی. جناب آقای دکتر قاضی‌زاده هاشمی به عنوان جوانترین نامزدی که در انتخابات ریاست جمهوری حاضر شدند و تنها ترین عضو کابینه دولت 13 انتظاری که هست این هست که ایشون میراثدار میراث گرانبهای دیپلماسی و سیاست خارجی دولت 13 باشند و ادامه دهنده راه پرشکوهی که وزیر خارجه شهید ما جناب آقای دکتر امیر عبداللهیان شروع کردند و امروز ما با افتخار در معیت ایشون حضور پیدا کردیم. اشاره کردن جناب آقای دکتر میرشمسی به یکی از رهیافت‌ها یا به یکی از رویکردهایی که در 45 سال گذشته کشور ما درگیر اون بوده. بالاخره سیاست خارجی کارشناسان محترم و اساتید معزز میدونن کالای ارزانی نیست که سر هر کوی و برزن چوب حراج بهش زده بشود. ما در مقابل این نگاهی که الان مطرح شد در 45 سال گذشته یک رویکرد دیگری داشتیم که اون رویکرد در واقع می شود گفت بیشتر به دنبال ارتباط با غرب، سازش با غرب و به تعبیری اینکه بتواند رضایت کت خدا رو جلب بکنه. برایش هم مهم نبود که در دنیا اروپا، امریکا امروز دوره انزواگرایی خودشون رو سپری میکنن یا به دنبال دوره انترناسیونالیسم لیبرال هستند یا نو انزواگرا هستند، مثل همین اتفاقاتی که در دولت آقای بایدن داره رخ میده. نه، مسیر رو مسیر سازش و مسیر رضایت کت خدا میدونستند، در حالی که ما اتفاقی که در دولت حضرت آیت الله رئیسی و در دولت 13 رخ داد این بود که یک موازنه قوای جدید هم در منطقه شکل گرفت و هم کشور ما رو در آستانه یک جهش بین المللی قرار داد. ما به اصطلاح تونستیم اتفاقی که تو این 1000 رخ داد سایه جنگ رو از سر کشور دور کنیم. من متاسف شدم دیروز دیدم فردی روی همین صندلی اینجا نشسته بود و باز با همون ادبیات جنگ هراسی داشت مردم ما رو میترسون که حالا اگر ترامپ بیاد میبینیم. یعنی واقعا برای خودم به عنوان یک دانش آموخته علوم سیاسی متاسف شدم که فردی بیاد اینجا قبلا هم مسئولیت داشته باشه، ملت غیور و شجاع ایران رو از ترامپ قمارباز به قول حاج قاسم شهیدمون بترساند. در حالی که امروز مسئله اساسی کشور ما برجام نیست. میت برجام رو مجدداً از گور بیرون کشیدن و دارن کافور تازگی بهش میزنن و مسائل اصلی کشور رو فراموش کردن. اتفاقاتی که در این چند سال که جناب آقای دکتر قاضی‌زاده عنوان خواهند کرد که در این 1000 چه کارهای بزرگ و راهبردی در سیاست خارجی رخ داد، چه اتفاقاتی در جابجایی این صفحات تکتونیکی ژئوپلیتیک سیاسی از غرب به شرق و جابجایی قدرت از غرب به شرق رخ داد، چه اتفاقاتی با هند، با روسیه، با چین که انشاءالله اشاره خواهند کرد. من یکی دو نکته عرض بکنم و تمام. اینکه دیروز اینجا راجع به برجام صحبت کردن اما نگفتن که در اون 6 میخواستن چه تعهدات فرابرجامی رو بدهند و کشور ما رو در مقابل دشمنان تا بن دندان مسلح خلع سلاح بکنن. کاش میگفتن که قرار بود چه تعهداتی رو بدهند. کاش میگفتن بیشترین تحریم ها و مهمترین تحریم ها چه در حوزه بانکی، چه در حوزه بیمه، چه در حوزه کشتیرانی، چه در حوزه پتروشیمی، همه اینها بعد از امضای برجام صورت گرفت. ما مدلمون توی اون دوره و رویکردمون به جای مذاکره شده بود التماس. من یه مثال بزنم، در سال اول دولت آقای دکتر روحانی، آقای اسدالله اسدی دیپلمات برجسته ما در اروپا بازداشت شد. ایشون دبیر سفارت ما در اتریش بود،
توسط دادگاه بلژیک محکوم شد به 20 سال حبس. اما دریغ از این که وزارت خارجه‌ای که بایستی از دیپلماتش دفاع می‌کرد کنار این دیپلمات بمونه و کسانی که ادعا داشتن بهترین روابط رو با اروپایی‌ها دارن بتونن این دیپلمات رو آزاد بکنن. من متاسفم که بگم حتی خانواده این دیپلمات عزیز ما ممنوع الورود شد به وزارت خارجه تو همون دوره، چون میگفتن برای ما هزینه دارد. خانوادهش که میومدن پیگیری میکردن رو راه نمیدادن توی وزارت خارجه. و اتفاقی که میفته در دولت حضرت آیت الله رئیسی، در سال اول ایشون آزاد میشن با پیگیری‌هایی که همین شهید امیر عبداللهیان انجام داد. این من دیروز دیدم جناب آقای دکتر متقی سوال واقعا قشنگی راجع به قدرت مطرح کرد. قدرت کشورها زمانی که کشور بتواند خودش رو در موازنه قوای منطقه‌ای و بین المللی اثبات کنه، اون موقع است که میتونه حرفش رو به کرسی بنشونه. کجای دنیا، کدوم کشور دنیا با التماس توانسته است غربی‌ها و امریکایی‌ها رو راضی بکنه؟ همین قصه آقای حمید نوری و تمام. الحمدلله با افتخار حمید نوری در از که در سوئد بازداشت بود آزاد شد، به وطن برگشت، جایی که اجتماع منافقین شده بود. همه تعجب کردند، پارلمان سوئد باورش نمی‌شد همچین موضوعی رو که دولت سوئد کوتاه بیاد در این موضوع و در مقابل دیپلماسی عزتمندانه نظام مقدس جمهوری اسلامی و این هزار روز تلاشی که صورت گرفت به هر حال سر تسلیم فرود بیارن. انشالله حالا اگر فرصتی شد آقای دکتر در ادامه نکات رو عرض کنید. خب خط مشترکی که این دو تا نگاه داره، چون نگاه متسلبی که واقعیت‌های بین الملل و روابط بین الملل، نظام حقوقی بین الملل رو نمیشناسه و انکار میکنه و اسم خودش رو آرمانگرا میگذاره در حالی که نیست، و نگاه دوم که معتاد به مذاکره و سازشه، در اینه که هیچ کدوم به منافع ملت ایران و اینکه سیاست خارجی کالای قابل عرضه است و باید از اون منفعت خریداری شود، این هر دو فاقد این نگاهند. این که بالاخره باید سیاست خارجی یک دستاوردی داشته باشه برای ملت ایران، که حالا در حال حاضر این دستاورد بگیم منافع اقتصادی است، آزاد راحت بودن روابط بین الملل، توسعه فرهنگی است و امثال اینها، الان تحریمیم، خونسازی یا برطرف کردن تحریمه. اما در دوره‌ای که شهید رئیسی عزیز و برادر شهیدمون جناب امیر عبدالله روی کار اومدن، این تغییر پیدا کرد. این نگاه ضمن درک درست از روابط بین الملل، با این که این روابط و سازمان‌های حقوقی مستعمرانه هستند و ما قبول نداریم، بالاخره شورای امنیت نهاد بین المللی است، بر پای یک اصل غلط گذاشته شده، به 5 کشور حق وتو داده شده، ما این رو نمیپذیریم. اما این سازمان های بین المللی مثل آژانس هسته‌ای، سازمان تجارت جهانی و امثال ذلک، سازمان بهداشت جهانی، این طبقه بندی که انجام شده از منظر ارزشی ما قابل قبول نیست. اما واقعیت های صحنه بین الملل هستند و ما تو همین چارچوب باید کار بکنیم تا بتوانیم کم کم با قدرتمند کردن ایران و توسعه اتحادیه هایی در مقابل این موازنه قوای بین المللی رو تغییر بدیم. چیکار کردیم ما؟ ما آمدیم اولا که ساخت درونی قدرت رو توسعه دادیم، تلاش کردیم به خودمون تکیه بکنیم، روابط راهبردی با دوستانمون برقرار کردیم و یک جبهه جهانی ایجاد کردیم. از منفرد بودن خارج شدیم با کسب اعتماد مردم خودمون و با کسب اعتماد دوستانمون، چون دو نگاه قبل هم دوستی برای ما نگذاشت، دیگران به ما میگفتن آقا شما که دولتاتون غربگرا هستن، ما نمیتونیم به شما اعتماد کنیم. رئیس جمهور یا نخست وزیر چین بود، حالا خاطرم نیست دقیقاً، میاد مهمان ما میشه، رئیس جمهور ما ترک میکنه میره فرانسه برای مذاکره با نخست وزیر فرانسه، رئیس جمهور فرانسه. این نوع برخورد خب باعث میشود رو روابط ما با اونها، روابط ما با روسها، روابط ما با کشورهای منطقه تغییر پیدا بکنه، به طوری که حتی کشورهای همسایه ما هم بعضیا رفته بودن بالاخره با کت خدا بسازن، هم خدا رو از دست دادن هم اهالی ده رو. کشورهای همسایه ما هم به ما پشت کرده بودن و قطع رابطه با خیلی از اونها داشتیم. این حرکتی که انجام شد از دیپلماسی ملتمسانه به دیپلماسی عزتمندانه بود و از طرفی از دیپلماسی متوهمانه به یک دیپلماسی عملگرا در میدان،
یعنی موقعیت درست میکرد برای اقدام و هیچ چیزی بدون دستاورد رو نمیپذیرفت. من اگه بخوام بشمارم الان 17-18 تا دستاورد فقط برای این دو سال و نیم کابینه شهید رئیسی و شهید امیر عبداللهیان میتونم ذکر بکنم. خب روز اول ما بحث کرونا رو داشتیم، شهید رئیسی به من فرمودن بعد از انتخابات آقا شما تو ستاد ملی کرونا بودی، بررسی بکن ببین ما چجوری 700-800 تا فوتی داشتیم. اون موقع بررسی کردیم، خب بحث ساخت واکسن در داخل کشور شروع شده بود، هم تحریم خارجی بود هم تحریم داخلی، خیلی ها تو داخل وایستاده بودن که برن فایزر و آسترازنکای غربی بگیرن چون استانداردشون رو تعمیل کرده بودن. تنها کشوری که میتونست به ما اون موقع واکسن بده چینیا بودن، سینوفارم بود. اینا نمیرفتن سراغش برای که از اونها بگیرن، ادعا میکردن ما داریم انجام میدیم. در همون دوره‌ای که شهید رئیسی هنوز رئیس جمهور نشده بود، در مذاکرات اولی که با چینی ها داشت، با رئیس جمهور چین، نخست وزیر چین، این اجازه رو گرفت و دیدید با مستقر شدن ایشون در عرض کمتر از چند ماه بساط کرونا تو کشور جمع شد. این یعنی دیپلماسی در خدمت مردم، من مفهومش رو میخوام برسونم. یا کشور همسایه ما، عمده اینا قطع رابطه داشتیم، اختلاف اقتصادی داشتیم، یکی سر پول گاز بود، یک کسی یک سوء تفاهمی براش درست شده بود، تمام این کشورها رابطه برقرار کردیم، توسعه دادیم، آخرش هم آذربایجان. دیدید دو تا بحران بزرگ اساسی، یکی بحث انتقال قدرت به طالبان در شرق کشور اتفاق افتاد، یکی حضور اسرائیل و اتفاقاتی که بین ارمنستان و آذربایجان، شهید رئیسی نگذاشت ایران اوکراینیزه بشه، اون اتفاقی که بین اوکراین و روسیه اتفاق افتاد، بین آذربایجان و ایران اتفاق بیفته. کریدورها رو از کشور ما دور کرده بودن، دوباره مسیر کریدورها رو ایشون تونست برگردونه. پیوستن ما به اصطلاح تعداد زیادی از این نهادهای بین المللی، شانگهای، بریکس و امثال ذلک. بحث تامین ارز، ما روز اولی که آمدیم 8 میلیارد دلار فقط منابع ارزی ارز ترجیحی ما بود، همش هم تو 6 ماه اول مصرف کرده بودن. دولت اینگونه تحویل گرفت، منابع ارزی رو تونست تامین کنه، کالای اساسی مردم رو سفره برسونه. فروش نفت ما که بین 100 هزار تا 600 هزار بشکه رسیده بود رو با یک جهش 1.5 میلیون بشکه‌ای که بخشش به عهده دیپلماسی بود، یعنی فعالیت دوستان ما تو وزارت خارجه، این کار انجام داد. یا معجزه عملیات وعده صادق که واقعا اینجا باید یاد کنیم شهید امیر عبداللهیان که در میدان به عنوان سخنگوی میدان عمل کرد، تمام دنیا رو توجیه کرد، مشروعیت بخشی کرد در اذهان در حقوق بین الملل برای عملیات ما. ما اون عملیات رو قاطعانه انجام دادیم، کسی هم نتونست انجام بده. این که دوگانه دیپلماسی میدان رو ایشون به هم زد، دیپلماسی میدان شدن یک جریان و ادامه پیدا کرد. من بخوام بشمارم واقعا تعداد زیادی بحث شهید دقیقه وقت رفته. بله، بحث شهید اسدی رو هم به همین ترتیب ما میتونیم بهش بپردازیم، میگم جناب اسدی و جناب نوری رو هم میتونیم بهش بپردازیم. حالا شاید زبان من به عنوان رئیس بنیاد شهید، شهید آمد شادم، خدا شهادت نصیبشون کرد، الله شلا شهادت نصیبش. آره، حالا اگه یه زمانی فرصت توضیح شد، من در رابطه خود شهید امیر عبداللهیان و این چی شد، اصلا کار به جایی رسیده بود با خواسته بعضی کشورها معاون وزیر خارجه عزل میکردن تو کشور، که حالا اگه شد این مصیبت نامه رو یه بار باید بخونیم برای کسانی که مدعی بلد بودن زبان دنیا هستن. اما حالا ما در ادامه این فرایندی که شهید رئیسی و شهید امیر عبداللهیان شروع کردن، چه مسیری رو میخوام ادامه بدیم؟ چند دقیقه هم در مورد این صحبت کنم، در خدمتتون هستم. بکنید اولا خب کار کرده دیپلماسی، عرض کردم توسعه منافع، توسعه منافع هم در توسعه ارتباطات هست. ما ضمن این که روابطمون رو با دولت‌ها و نهادهای بین‌المللی سازنده و مقتدرانه و جلو ببریم، یک نگاهی داریم ما تحت عنوان دیپلماسی مردمی. اینو تو بنیاد شهید اجرا کردیم تحت عنوان دیپلماسی ایثار. یعنی آمدیم جریان ایثار و شهادت بین 7-8 کشوری که هم مفهوم هستن با ما هم رو پیوند زدیم، یه اتحادیه درست کردیم، روابط دو جانبه ایجاد کردیم. حالا ما طرحمون در این زمینه موضوع ایران 700 میلیونی است، یعنی ما باید بتوانیم همینطور که عمق استراتژیک امنیتی درست میکنیم، میگه آقا ما موشکمون تا 2000 کیلومتر میزنه، بعد امنیت داریم تا 2000 کیلومتر اجازه تجاوز نمیدهیم، بعد در حوزه اقتصاد و فرهنگ هم همین کار انجام بدیم، اونم از طریق نهادهای مردمی. کجاست اینجا ظرفیت ما؟ ظرفیت ما مردم خودمون هستن، تجار ما هستن، فعالین بخش اقتصادی هستن، اقوام ما هستن.
اقوام بلوچ ما تو دو طرف مرز هستن، عرب‌های ما دو طرف مرز هستن، آذری‌های عزیز، کردهای عزیز، ترکمن‌های عزیز، اینا همه ظرفیتن، روابط فامیلی دارن، خانوادگی دارن. تمام اینها باید ما با پیوند دادن داخل و خارج که حالا ما مدلش کردیم البته که چگونه این کارو باید انجام بدیم در حوزه اقتصاد، مثلا یک نمونهش که تو دنیا هم هست مثل این مثلا مدل امریکن کورنر هست یا اتاق فرهنگ فرانسه داره انجام میده، ما مراکزی در دانشگاه‌های کشورهای دوست که ما الان 17 کشور رو داریم آماده، بخش خصوصی ما باید اتاقای اونجا ایجاد بکنه، مسئول رابطه علمی و اقتصادی و انتقال فناوری و تکنولوژی و و و مورد حمایت هم قرار بگیره توسط دولت ما و این پشتیبانی بشه در داخل و خارج کشور برای که این تبادل اتفاق بیفته. یا ظرفیت ایرانیان نخبه در سراسر دنیا که قبلا این شورای ایرانیان قرار بود این کار انجام بده، یه مقدار فیتلش رو کشیدن پایین، این نخبه ها باید شناسایی بشن، اینها ظرفیت های بزرگ علمی و به عنوان لابی ایران تو این کشورها باید فعال بشن و ارتباطات پیدا بکنن. ما باید کاری بکنیم که مسیر ترانزیتی و کالا، یعنی از موقعیت ژئواستراتژیکی که ایران داره ارزم تمام استفاده بکنیم، این مسیرهای کریدوری که الان یه مقدار ناقص مونده با کمی سرمایه‌گذاری برقرار کنیم، دنیا رو به خودمون نیازمند بکنیم. اینا همش نمیشود الا این که ما جریانات مردمی را در بخش‌های مختلف از ظرفیت‌های بزرگ مردمی در نخبگان، اقوام، شیعه و اهل سنت پای کار بیاریم. بله. و بتوانیم از این ظرفیت استفاده بکنیم برای توسعه قدرت. ما 10 تا برنامه داریم، حالا اگه فرصت شد این 10 تا برنامه رو خدمتتون عرض میکنم. خواهش میکنم جناب دکتر منتقی، امروز از شما شروع میکنم. بله، ولی فکر میکنم که با آقای دکتر شروع کنید چون بحثای دیروزم مطرح شد. نه رفتی من نداره، رفتی نداره. بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی خوشحالیم که در خدمت آقای دکتر قاضی‌زاده و تیم همراه هستیم. من فکر میکنم که یک رویکرد اعتدالی به سیاست خارجی در برنامه شما گنجونده شده. از یک طرف یک نقد سیاست خارجی رادیکال انجام گرفت و از طرف دیگه نقد سیاست خارجی لیبرال شکل گرفت. این مسئله به مفهوم اینه که یک گزینه دیگری وجود داره که ماهیت اثباتی داره و مرکز برنامه های شما رو در بر میگیره. اولین بحثی که من دارم این هستش که پیگیری این اهداف سیاست خارجی از 3 طریق میتونه انجام بگیره. یک، از طریق بازیگران اصلی سیاست بین الملل. برخی از این بازیگران مثل امریکا و اروپا هستند، برخی دیگر از بازیگران مثل چین و روسیه و برخی دیگر از بازیگران در حوزه بریکس. خوشبختانه بر اساس آمارها و برنامه هایی که شما دارید در این مدت الحاق ایران به بریکس هم انجام گرفته. اما یه نکته اساسی وجود داره و اون اینه که امریکا و کشورهای اروپایی عموما تلاش میکنن تا ایران را از دسترسی به نهادهای بین المللی مانع بشند. از جمله این موارد شما در نظر بگیرید بحث الحاق ایران به سازمان تجارت جهانی. از سال 1993 تا به امروز 30 سال طول کشیده و دولت‌های مختلف سر کار بودند. هنوز این امر حاصل نشده. نکته دوم بانک جهانی و صندوق بین المللی پوله که برای برنامه های توسعه ما عموماً محدودیت های زیادی رو اعمال می کنند. یه بخش دیگه بحثای ما بحثای دو جانبه هستش و چند جانبه
منطقی و بین المللی. دو جانبه ها میتونه در سطح منطقی انجام بشه، میتونه در سطح بین المللی. حالا ما یه سری چالش هم داریم اینجا، این گزینه های رفتاری در سطح ساختار نظام بین الملل، چند جانبه گرایی و دو جانبه گرایی، سطوح کنش در سیاست خارجی. حالا یه چالش هایی هم ما داریم. بخشی از این چالش ها یه مقداری کهنه شده و یه مقداری آزاردهنده شده. یه چالش اون چالش تحریمه و این چالش تحریم پیوند پیدا کرده با یک سیاست امریکایی اروپایی مهار ایران. یعنی ما مذاکراتی که انجام میدیم، این مذاکرات در تمامی دورانهای تاریخی به هیچ وجه راهبرد آمریکا رو تحت تاثیر قرار نداده. انعطاف پذیری هایی وجود داشته، کنش های تاکتیکی وجود داشته، ولی تغییری در راهبرد آمریکا شکل نگرفته. چالش بعدی که وجود داره چالش های محیط امنیتی ماست. منطقه‌ای که ما درش قرار داریم منطقه آشوب زده، منطقه‌ای که بازیگران گریز از مرکز حضور دارند، دولت های وابسته به امریکا نقش آفرینند، مسئله مربوط به گسترش ناتو به حوزه خلیج فارس داره یواش یواش در دستور کار قرار میگیره، جنگ غزه رو داریم، سیاست های تهاجمی اسرائیل رو داریم، امکان تصاعد بحران از هر حوزه به هر حوزه دیگه وجود داره. پس یه چالش اقتصادی و بحث‌های تحریمی در فضای بین المللی است، به گونه ای که حتی چینی ها هم اون توافق 25 ساله رو اجرا نکردند. بحث اصلی چینی ها این هستش که تا زمانی که تحریم های بین المللی وجود داره، تنظیم قرارداد در چارچوب یک الگوی سازمان یافته برای ما مقدور نیست. چالش دیگری که وجود داره چالش هایی که عرصه سیاست خارجی رو به حوزه های سیاست داخلیمون پیوند میده. در طی همین مدت 1000 روز علی‌رغم خدمات زیادی که دولت شهید رئیسی داشتند، ما یه چالش داریم. اون چالش هویتیه. ببینیم که چقدر در سیستان و بلوچستان ما شهید دادیم، آمارش رو شما دارید، و چه نیروی هدف قرار گرفت. آیا نمیشد راه حل‌های دیگری وجود داشته باشه که اقتدار انتظامی ما یک اقتدار اجتماعی باشه؟ اون مدلی که شهید شوشتری در دستور کار قرار داده بود. پس بحث هویت‌ها در داخل که پیوند پیدا می‌کنه با عرصه خارج، بحث بحران‌های منطقه‌ای و بحث تحریم‌ها رو، با توجه به این که من می‌دونم شما برنامه‌هایی در این ارتباط قبلا داشتید و الان هم امکان داره که داشته باشید، چه روی کردی در برای این چالش‌های محیط منطقه‌ای دارید؟ شکر. بله استاد، البته خب توضیح دادن همه اینها میدونید که وقت زیادی میخواد و من عذرخواهی میکنم اگر مجبورم با جملات بریده بریده توضیح بدم برای اینکه مردم عزیزمون متوجه بشه. خب یه بخش نحوه ارتباط ما هست با نهادهای بین المللی که تحت تأثیر قدرت‌های جهانی هستند. برای اینکه بتوانیم یک رابطه سازنده با نهادهای اقتصادی داشته باشیم، باید یک بازیگر اصلی در اقتصاد جهانی بشویم. اول، ما با این میزان تولید ناخالص داخلی در عرصه جهانی نمیتوانیم اون بازیگر اصلی باشیم، الا اینکه بازارمون رو بزرگتر کنیم. اون
ایران 700 میلیونی با این نگاهه که ما ابعاد بازار تحت نفوذ بازار ایران به علت موقعیت دانشی و فناورانه‌ای که جوانان ایرانی دارند و موقعیت ژئواستراتژیکی که ایران دارد سر چهار راه هست میتواند اینو خلق کنه، دیگران رو خودش وابسته بکنه، در این مسیر هست. این روابطی هم که شهید رئیسی عزیز تو رابطه با پاکستان دیدید سریع خودشون رو به پاکستان رسوندند، سر این هست یا مثلا آذربایجان یا عراق که ما اول باید کشورهای همسایه‌مون رو باشون یک روابط قدرتمند پیدا بکنیم. اینهایی که به لحاظ تاریخی با ما در ارتباط بودن، فرهنگ مشترک دارند و اقتصاد مشترک دارند. ما باید بریم سمت تولید مشترک، باید بریم سمت ایجاد زنجیره‌های ارزش مشترک. الان تو دنیا بسیاری از صنایع به صورت بین المللی اداره میشن. هواپیما یک کشور نمیسازه، صنایع مخابرات یک کشور نمیسازه. ما باید بازار بزرگتر تعریف کنیم. ما چون قدرت مدیریت مالی داریم، چون فناوری در اختیار ما هست و ارتباط بین این کشورها رو میتونیم برقرار کنیم، میشیم نقطه کانونی. وقتی به این صحنه و این جایگاه رسیدیم، با هر کشوری که بتونیم شروع بکنیم، اون کشورهایی که دولت دارن با دولت‌ها، اون کشورهایی که فقدان یک دولت مرکزی قوی هستن، با توایف، عشایر، با بازرگانان، با چرا، با گروه‌های مختلف، در همون پاکستان ما برای که امنیت درست کنیم سر مرزمون، ما باید با توایف بلوچستان و پاکستان منافع مشترک اقتصادی پیدا کنیم تا اونها امنیت ما رو خودشون حفظ کنند. ما در اقلیم کردستان عراق باید بزرگان کردستان عراق منافع خودشون رو در امنیت کردستان ایران ببینند. وقتی منافع اقتصادی اونجا تعریف شده باشن، وقتی در حوزه آموزش ما به اونها خدمات بدیم، وقتی از تواناییمون تو حوزه سلامت مرکزی درست کنیم برای درمان بیمارانشون و خودشون امنیت کردستان ایران رو حفظ میکنن، نمیگذارن از خاک اونها سوء استفاده بشه برای حمله به ایران و برخورد با ایران. این تو این بخش که حالا به صورت این البته کار وسیع اجتماعی گسترده داره. نمونهش رو شما در مورد شهید شوشتری عزیز فرمودید که دو طرف مرز بس سازماندهی بشن، این ارتباطات با بازارچه‌های مشترک، با ایجاد شرکای صنعتی مشترک، با ایجاد نشانهای مشترک اقتصادی. نشان خراسان، خراسان بزرگ یک عقبه تمدنی داشته، ما یه نشانی به نام نشان خراسان تعریف کنیم، تمام حوزه نفوذ خراسان این نشان رو داشته باشن و تبادلات اقتصادیشون تو اون حوزه از تخفیف عوارض گمرکی برخوردار باشه در اون حوزه نفوذی که ممکن اتفاق بیفته، که نشان بلوچستان نشانهای مختلف قابل تعریف هست و قابل انجامه. اما در رابطه با بحث تحریم هم حرف ما اینه، ما تا وقتی آمریکایی‌ها قدرت مسلط جهانی باشن در عرصه‌های مختلف یا یکی از قدرت‌های مسلط باشن، راهبردشون نسبت ما تغییر پیدا نمی‌کنه. ما این واقعیت رو باید بپذیریم. هر کسی فکر می‌کنه با مذاکره رویکرد آمریکایی‌ها رو به صورت اساسی و کلان می‌تونه نسبت به کشور مستقل ما ایران تغییر بده، متوهمه. این ممکن نیست الا اینکه ما بردشون بشیم. اینو باید بپذیریم. اما این خب حالا چون این رو پذیرفتیم قطع کنیم همین روابط، خیر، ما باید تبدیل بشیم به یه قدرتی که آمریکایی ها از او حساب ببرند و به او نیازمند باشند. نگاه کنید حاج قاسم سلیمانی در عرصه میدان یه جای آمریکایی هاش نیاز داشتن، میرفتن سراغش میگفتن تو رو خدا فلانجا تو افغانستان این کمک رو به ما بکن، تو عراق این کار رو کمک به ما بکن. یعنی حضور مقتدران ما در میدان کاری کرده بود که اون قدرت مسلط جهانی به ما نیازمند شده بود، مثل اتفاقی که امروز تو فلسطین و غزه ما میبینیم. آمریکایی‌ها به رهبر محور مقاومت که ایران هستن نیازمند هستن. باید کاری بکنیم که اونها نیازمند ما بشن تو روابط بین الملل، در حوزه اقتصاد جهانی به ما نیازمند، در حوزه امنیت جهانی به ما نیازمند بشن. بگیم خیلی خوب، بسم الله، دیپلماسی محل بدوستان دیگه، چیزی میگیریم چیزی میدهیم، نه اینکه جیب خودمان بدهیم، نه اینکه اقتدارمون رو بدیم، نه اینکه صنعتمون رو بدیم، چیزی که از او داریم ما میدهیم و میگیریم. نگاه کنیم توی ماجرای تبادل زندانیان یه چیزی از اونا دست ما هست، از جاسوسای اونها، ما تبادل میکنیم، زندانیامون رو آزاد میکنیم، نمیایم از داراییامون ببخشیم به اونها. این میشه دیپلماسی بر اساس قدرت، به دبستانی که توش منافع ملی تو شما ضعف نکردی. ما حرفمون تو این میدان به این ترتیب هست. در حوزه خدمت شما عرض کنم محیط اطراف، ما به عنوان رهبر محیط اطراف بعد منطقه رو آروم کنیم. یه شعار داریم ما، میگیم با دوستان مروت، با دشمنان مدارا.
ایران اسلامی انقدر قدرت دارد و انقدر قدرت بازدارندگی دارد که وارد ایجاد تنش نشود، به خصوص با کشور همسایه خودش. باید بتواند، اونام تجربه کردن، رفتن دنبال ترامپ، رفتن اون پیمان جهانی رو باش بستن 57 کشور، سر همشون خورد به دیوار، برگشتن. همون عربستانش برگشته، مصرش برگشته، بحرینش برگشته، همه برگشتن. ما باید روابط سازنده ایجاد کنیم، روابط اقتصادی باشون ایجاد کنیم. روش نفوذ صهیونیسم جهانی تو این کشورهای همسایه از طریق اقتصاده. یه پیمانی هست به نام کویی زیل کمپ دیوید بین مصر و اسرائیل بسته شده دیگه، شما بهتر از بنده میدونید که اونجا گفتن مثلا هر شرکت مصری اسرائیلی که 13-14% سهامش اسرائیلی باشه، ما چنین امتیازاتی تو اقتصاد جهانی بهشون میدیم. اینجوری 60-70% اقتصاد بزرگ مصر رو دست گرفتن. حالا درصدش رو من همینطور تخمینی دارم عرض میکنم خدمت شما، و مهار کردن مصر رو. اینگونه مهار میکنن کشورها رو. ما نمیخوام بگم که اونها دنبال نیت باطل خودشون هستن. ما باید کاری بکنیم که اقتصاد منطقه در هم تنیده شود. این هم تحریم و خونسا خواهد کرد، هم دست بالاتر رو به ایران اسلامی میده. ایران اسلامی در طول تاریخش رهبر منطقه بوده و رهبر منطقه تمدنی منطقه است. هیچ کشوری هم نمیتونه با ایران رقابت کنه. خدا اینجوری ما رو قرار داده، هم به لحاظ عقبه تمدنی، هم جایگاه ژئوپلیتیکمون، ژئواستراتژیکمون، انواع اقسام امکانات که در اختیارمون هست. و این برجستگی در ملت بزرگ ایران هست، باید این ایفای نقش رو به درستی انجام بدیم. خود اون ضعیف نباید ببینیم. خلاصش 30 دقیقه از وقت حضرت علی رفته، ان شاءالله که از 57 دقیقه و 30 ثانیه جناب دکتر متقی بفهمید. ببخشید جناب دکتر ایزدی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت بینندگان. آقای دکتر، تاریخ روابط ایران و آمریکا چالش هایی داشته در 30 سال گذشته. از زمان دولت مرحوم آقای هاشمی این ذهنیت ایجاد شد که برای اینکه دوره سازندگی محقق بشه و به نتیجه برسه، نیاز هست تحریم های آمریکایی برداشته بشه. اون زمان اگر خاطرتون باشه پروژه‌ای تعریف شد برای اینکه شرکت‌های نفتی آمریکایی در ایران حضور پیدا بکنن و در نهایت لابی بشن برای ایران در آمریکا، یعنی به دولت آمریکا بگن که ایران داره با ما کار میکنه و کاهش تنش اتفاق بیفته، عادی سازی روابط اتفاق بیفته. اون پروژه شکست خورد و نه تنها اون شرکت‌ها نتونستن به کارشون در ایران ادامه بدن، صنعت نفت کشور کلا تحریم شد توسط آمریکا، قبلا نبود. بعد از اون پروژه، حالا نیت مرحوم آقای هاشمی نیت خوبی بود، چون برای اصلاح امور حتما وارد این بحث شده بود، منتها چون متوجه نشده بودن ماهیت آمریکا رو و نوع رابطی که با ایران داره، اون اشتباه اتفاق افتاد. در زمان دولت‌های خاتمی هم دوستانی که در اون دولت بودن ذهنیتشون رو نسبت به آمریکا اصلاح نکردن. میگفتن که اگه خاطرتون باشه، میگفتن باید منافع مشترک با آمریکا تعریف بکنیم. داستان 11 سپتامبر اتفاق افتاد. در افغانستان دولت وقت احساس کرد که میتونه با آمریکایی‌ها کار بکنه و امتیازهای مختلفی اون زمان داده شد، کمک‌های مختلفی انجام شد. در نهایت منجر شد به اون سخنرانی بوش پسر در کنگره که ایران محور شرارته. یعنی با همه اون داستانهایی که دولت‌های خاتمی داشت، در نهایت ایران در دولت‌های خاتمی محور شرارت شناخته شد. حالا اون فوشی که دادن خودشون هستن، ولی تحریم‌های ذیل محور شرارت برای کشور مشکلات ایجاد کرد، تحریم‌ها بیشتر شد در دولت‌های خاتمی. در دولت آقای احمدی نژاد هم مخصوصا در دوره دوم، در زمانی که آقای دکتر صالحی وزیر خارجه بودن، خب ایشون یه پروژه‌ای داشت برای گفتگوی با آمریکایی‌ها و در عمان این گفتگوها شروع شد. طرف آمریکایی احساس کرد دولت بعدی میتونه امتیاز بیشتری بگیره و اون پروژه هم در نهایت شکست خورد، مثل اون دو پروژه قبلی این هم شکست خورد. در دوره برجام هم که آقای دکتر اسکندری فرمودن، خیلی نیاز به توضیح نداره، 8 سال کشور معطل برجام و میوه برجام و برجام اروپایی و گلابی برجام و برجام اروپایی آمدن های بایدن شد
آخر سرم اون گلابی و میوه حاصل نشد و 8 سال فقط کشور معطل موند و خیلی از کارهایی که میشد انجام بشه انجام نشد. الان سوال این هستش که این تجربیاتی که ما در 30 سال گذشته داشتیم و شکست خورده، ذهنیت بعضی ها در داخل کشور این هست، بعضا تبلیغ هم میشه، به گونه ای صحبت میکنن که انگار تقصیر طرف ایرانی بوده، یعنی با اینکه طرف ایرانی مذاکره کرده، رفت آمد کرده، زحمت هم کشیدن، دیپلمات ها کار کردن، زبان هم بلد بودن، چون نبود که زبان هم بلد نباشن، به حال به فعالیت خودشون پرداختن، در نهایت مشکل طرف مقابل بوده که نمیخواد این مسئلهش با ایران حل بشه، چون ذهنیت طرف آمریکایی نستش که اگر ایران مسئلهشو با آمریکا حل بکنه یا آمریکا مسئلهشو با ایران حل بکنه، اون وقت امکان اعمال فشار و تحریم دیگه نیست و بعد ایران یک فضای تنفسی پیدا میکنه. ایران نمیخواد، طرف آمریکا نمیخواد ایران فضای تنفسی پیدا بکنه. سوالی که تو ذهن بنده هست و شما هم آخرین نامزدی هستید که ما خدمتشون هستیم بر اساس اون قرعه کشی، این برنامه ششم نشست هستش، این نشست سیاسی هستش و الان یک برآوردی نسبت به اون نامزدهای قبلی ما پیدا کردیم. الان نوبت شما هست که این رو اصلاح بفرمایید. اگر ختام هومسک باشه انشالله. بله انشالله ختام هومسک باشه. بله از اینجا شما الان آخر هستید، شاید در انتخابات اول شده، نمیدونیم، یعنی معلوم نیستش. این داستان ایران و آمریکا رو با توجه به اون سابقه تاریخی، چه درسی شما از این سابقه تاریخی گرفتید؟ سوال این هستش و بر اساس اون سابقه تاریخی چه کار میخواید بکنید؟ یه مقدار وارد جزئیات بشید. این نکته آخر بنده باشه. حضرت امام به اصطلاحی رو استفاده میکردن، اسلام ناب محمدی صلوات الله و بعد در مقابل اسلام ناب محمدی اسلام آمریکایی رو استفاده میکردن. حالا این نکته درسته که بعضی ها اون زمان در کشور از اصطلاح اسلام آمریکایی سوء استفاده کردن، بعضی ها رو که متعلق به اسلام ناب محمدی بودن گفتن اسلام آمریکایی، ولی اصطلاح متعلق به حضرت امام بود. اصطلاح اسلام آمریکایی متعلق به حضرت امام بود، نه افرادی که سوء استفاده کردن. این هم سابقه تاریخی هستش که غالبا باید یادمون باشه. متشکرم. من برای که جواب سوال شما رو بدم، این دو روی داستان دو طرف داره، یه طرف داخل ما داره، یه طرف سمت آمریکایی ها رو داره. یه مثال بزنم، برای من خیلی سوال بود که شبه قاره هند که در زمان استعمار توسط انگلیسی ها حدود 500 میلیون نفر جمعیت داشته، چگونه 100 هزار انگلیسی 150 سال اینو استعمار کرده بودن؟ کل لشکر انگلیسی ساکن در هند شبه قاره 100 هزار نفر هم نمی شدن. بعد دیدم این توسط برخی از هندی ها اتفاق افتاده، نه توسط انگلیسی ها. یعنی خود هندی هایی بودند که باعث شدند استعمار انگلیس 100 سال 150 سال ادامه پیدا بکنه. یعنی یه جریانی ما تو کشور داریم از ابتدای انقلاب که اینها خودشون ایجاد بحران میکنن و بعد خودشون رو راه حل بحران نشان میدن. سوال اینه که دعوای ما به حسب ظاهر با آمریکایی‌ها بعد از انقلاب سر لانه پیش اومد دیگه. کیا رفتن لانه رو تسخیر کردن؟ حج خونین سال 66 مدیرش کی بود؟ کی باعث دعوای بین ما و عربستان شد؟ کی مسئول مذاکره قطعنامه 598 بود که نتوانست مسئله تنبیه متجاوز را بیاره در قطعنامه که امروز ایثارگران عزیز ما به ما مراجعه میکنن میگن آقا چطور کویت توانسته غرامت خودش رو بگیره، ما نمیتوانیم بریم غرامت خودمون رو بگیریم. بحث دعوای هسته‌ای، شروع صنعت هسته‌ای در کشور توسط چه کسی گذاشته شد؟ با چه استراتژی گذاشته شد؟ غیر از دولت آقای موسوی و دولت آقای هاشمی بود و بعد خودشون رو جریان حل مسئله میدونن در حالی که هیچ وقتم مسئله رو حل نمی کنن. این زخم رو باز نگه میدارن. چرا؟ برای که توسط او میتوانن یک سره این رو به مردم بفروشن و در قدرت خودشون حفظ کنن. این عرض بنده است. این سمت داخلی ماجراست. یعنی یک جریانی از اول انقلاب برای اینکه بتواند
بر سکوی قدرت تکه بزند، بعضی موضوعات از منافع ملی را در حوزه سیاست خارجی، در حوزه فرهنگ و در حوزه دینداری مردم کرده موضوع بحث انتخابات و اینو نگه می‌داره، باز نگه می‌داره، نمیذاره جمع بشه، چون میخواد سری بعدم مصرفش کنه. شما ببینید تو همین انتخابات باز نسخه 10 سال 15 20 ساله 20 ساله دوباره دارن خرج میکنن. اگه دست این رفقای ما بود برجام دوسر هم برده بودن جلو، ما وقت وعده صادق موشک نداشتیم بزنیم تو سر اسرائیلیا، زده بودن فرمانده ارشد ما رو شهید کرده بودن، ما بعد فقط نگاه میکردیم، آثارش میشد این. اون سمت هم آمریکایی ها تا وقتی قدرت مسلط باشن سیاست ماها رو دنبال میکنن، چرا نکنن؟ آخه چرا نباید بکنن این کارو؟ وقتی به لحاظ استراتژیک ما اصلا اهداف متباین از هم داریم، دو نوع جهان بینی داریم، دو نوع نگاه داریم، ما در همه دنیا و اونها در همه دنیا با منافع انقلاب اسلامی و جمهوری اسلامی درگیرند. از فلسطین شما بگیرید برید تا آمریکای لاتین، مگه غیر از اینه؟ ما یک کشور متمدن جهانی هستیم، حرف داریم تو عرصه جهانی، خب درگیرم. منتها بعد این رو به توازن برسونیم، کاری بکنیم که اونها نتوانند به عنوان قدرت ما رو پذیرفتن، آمریکایی‌ها ما رو به عنوان قدرت پذیرفتن. بالاخره تو بیاناتشون هست، تو اظهار نظراتشون هست، شما تو صحبت سناتوراشون میشن پذیرفتن. ما باید جایگاه رو حفظ کنیم، ارتقا بدیم، اتحادیه درست کنیم، ارتباط راهبردی درست کنیم، مذاکرات هم از طریق شخص ثالث ادامه بدیم به همین ترتیب. نمیتوانیم مسائل بنیادینمون رو با آمریکایی‌ها حل کنیم، قابل حل نیست تا زمانی که آمریکایی‌ها تغییر رویه، مبناً تغییر رویه ندن یا از حالت قدرت بودن خارج نشن. ولی تو سطح تاکتیکی و موضعی و منطقه‌ای این قابل محصول قابل داده شدن هست. ما تو همین دوره شهید رئیسی پولامون رو جابجا کردیم، نفتمون رو فروختیم، خیلی کارا کردیم، توانستیم حتی با کشورهای تحت نفوذ آمریکا ارتباط برقرار کنیم با تمام فشاری که آمریکایی‌ها رو سرشون آوردن، و این کار قابل ادامه دادنه. آمریکا رو به افول، البته به اعتقاد من این درگیری‌هایی که در سطح جامعه‌شون هست و مسائل سیاسی داخلیشون، دیگه آمریکا یه زمان اول انقلاب 47% تولید ناخالص جهانی رو داشت، الان به زیر 25% رسیده. خود این نشون میده که آمریکایی‌ها نمیتونن سرباز از بین مردمشون بگیرن، مجبورن برن از گواتمالا سرباز اجیر کنن. یعنی آدم ندارن که حتی معتقد به آرمان آمریکایی باشد که بیاد توی ارتش آمریکا، آرمی آمریکا به نفعش تو جهان بجنگه، مجبورن برن اجیر کنن، کارشون به اینجا رسیده. حالا من نمیخوام واقعا کوچیک نشون بدم دشمنو، اصلا حرفم این نیست، ولی ببین بزرگی و چیزی که دوستان صحبت میکنن برای اینکه میخوان گران به مردم بفروشن. حالا ببین نگاه کنید، یه دون لومپنیزم سیاسیه دیگه، میخوان گران به مردم بفروشن و خودشون رو تو این عرصه قدرت حفظ کنن. متشکرم. جناب دکتر سجادپور بفرمایید. خواهش با نام خداوند و شکر خداوند از اینکه توفیق داریم در این جلسه در خدمت دوستان باشیم و خوشحالی از دیدن دوستان. من صحبت جنابالی رو با دقت گوش دادم و واقعا هم از زاویه علمی نگاه میکنم، نه جریانات سیاسی و نه سازمانی. مطلبی که خیلی مهمه در مورد سیاست خارجی و نظر شما رو میخواستم داشته باشم، اینکه سیاست خارجی ترکیبی از تداوم و تغییره. یعنی ما سیاست خارجی نه یک شبه همه چیز عوض میشه و نه حتی با آمدن دولت‌ها برخی از مسائل امکان تغییر پیدا کردن هست. البته خوب ساده ترین چیز اینه که ما دوگانه کنیم یه گروهی رو، بگیم اینا بد بودن ما بهتریم، اونا اشتباه کردن ما درست میکنیم. خب این یه بحث از نظر به اصطلاح ارائه سیاسی روش متداولی در ایران، منتها کمی فنی تر، چون ایران کشور بسیار بسیار مهمی است، کشور عزیز ماست، ولی یک کنشگر مهم در عرصه بین‌المللی است و لذا رئیس جمهور ایران هر کی هست باید یه برداشت بسیار عالمانه و دقیق از ایران و سیاست خارجیش در عرصه جهانی داشته باشه. سوال من با توجه به این مقدمه کوتاه و پذیرفتن جناب عالی که تداوم تغییره، اینه که چقدر شما میتونین تغییر ایجاد کنین؟ چه حوزه‌هایی ایجاد
تغییر اصلا قابلش هست و چه حوزه‌هایی قابل تداوم هست. فلواقع خیلی روشنتر مدیریت تداوم رو چگونه ادامه میدین؟ و موقعی که میگم مدیریت تداوم صرفا به یک کابینه یا دو کابینه مد نظرم نیست. چه چیزایی رو با تداوم در سیاست خارجی میبینید؟ مثلا فرض کنید به عنوان مثال ما یه مسئله رو در 50 سال گذشته داریم از زمانی که به علاوه کودتای نظامی شد در افغانستان و بعد اشغال نظامی افغانستان، ما یه مسئله به نام افغانستان داریم، تداوم داره. این مدیریت این تداوم ها رو چگونه ارزیابی میکنید و مدیریت تغییرات، مخصوصا اینکه سیاست خارجی ایران در 40 سال گذشته یه چارچوب روشنی داشته. اینطور نبوده که افراد بتونن از اون فضای متداوم به اصطلاح یا ساختارهای مشخص به اصطلاح یک نقبی بزنن و یک دریچه کلن دگرگون شده ایجاد کنن. در همین راستا من تموم کنم صحبتم رو. در صحبت های جناب علی هم خیلی واضح و دوستانتون که به هر حال در داخل ایران شما ارزیابیتون اینه که نگرش های مختلف، گرایش های مختلف، بعضا متضاد با دیدگاه جناب علی، حتی فرمودین که جریانی در قدرت برای در قدرت موندن به این ارزیابیت که سبک عمل کرده، بدون این که ما وارد درستی یا نادرستی این گزارا بشیم، ولی معلومه که یک جامعه متنوعی در سطح نخبگان سیاسی و به اصطلاح آلمان و طبقه سیاسی ایران در مباحث بین‌المللی وجود داره. جناب علی چگونه میخواین ایجاد اجماع کنین؟ چون بدون اجماع که کار پیش نمیره، یعنی به هر حال باید با همین مجموعه و افرادی که مؤثر بودند و هستند، حالا چه در داخل دولت چه خارج از دولت، این چگونگی اجماع برای من یه سواله. پس به طور خلاصه لغز چگونگی رو محبت کنید توضیح بدید، چگونگی مدیریت تداوم، چگونگی مدیریت تغییر و چگونگی ایجاد اجماع. خدمت شما عرض کنم که همینطور که شما به خوبی اشاره فرمودید، سیاست های اصلی ما در حوزه‌های مختلف به ویژه در حوزه سیاست خارجی هم مندرج در قانون اساسی ما هست، هم مسئول تدوین این سیاست‌ها شاید بشود گفت مجموعه دولت نقش مشاور رو داره در تدوین سیاست‌ها و دولت مجری اون سیاست‌ها هست. اما دولت‌ها اگر باور داشته باشند و عزم داشته باشند اونها رو سریع‌تر و درست به نتیجه می‌رسانند. اگر عزم نداشته باشن یا باور نداشته باشن کاری میکنن تا این گونه جلوه داده شود که سیاست غلط است و سیاست گذار رو وادار کنن به تغییر سیاستش. ما چیزی که در بعضی از دولت‌های گذشته دیدیم تلاش برای تغییر سیاست بوده، به طوری که سیاست گذار رو با یک نوع بنبست استراتژیک روبرو کنن که الحمدلله موفق نشدن، چون قوه عاقله انقلاب اسلامی جمهوری اسلامی اینقدر قوی هست که از همینها هم برای خودش فرصت ایجاد میکنه، فرصت برای رشد و آگاهی بخشی به مردم. در بیان مقام معظم رهبری هم در ابتدای مذاکرات با آمریکا این بود، میفرمودند یا میشود خب منافع گیرمون میاد، یا نمیشود مردم متوجه میشن این چیزی که بهشون گفته شده این حرف دقیق و درستی نبود. اما این که می‌فرمایید که ما بالاخره در یک منطقه پرآشوبی هستیم و تغییرات پیرامونیم رو باید مدیریت بکنیم، ما دو سه تا مدیریت خوب پیرامون تغییرات پیرامونیمون داشتیم دیگه. نگاه کنید مثلا تو فقره ترکمنستان و تاجیکستان و مسائلی که فیما بین ما ایجاد شده بود، دولت شهید رئیسه به میدان آمد، نشست روی موضوع، گفت آقا مسئله شما با من چه، مسئله رو حل کرد، بهانه ارتباط دو جانبه از بین رفت. یا در رابطه با آذربایجان، یا اتفاقی که تو انتقال قدرت توی افغانستان افتاد که شما میدونید ما به لحاظ استراتژیک مبانی این حکومتی که روی کار آمده در افغانستان رو ممکنه قبول نداشته باشیم،
اما به عنوان یک واقعیت میدانی که ثبات و امنیت ایجاد میکنه، کشت و کشتار توی افغانستان رو کم میکنه، جان مردم رو حفاظت میکنه، تصمیم گرفتیم با او کار بکنیم، ولو اینکه مشروعیت او رو کامل به رسمیت نشناسیم و بالاخره به عنوان یک حکومت برخواست از آرای مردم هم ندانیم. اما این اجازه نداد که مانع ارتباط و مدیریت ما تو این مسئله بشه. تو همین موضوع اختلاف نظر زیادی بین نخبگان داخل کشور است. شما روزنامه ها رو خوندید دیگه. در حوزه‌های مختلف اختلاف نظر کارشناسی است. دولتی دولت هوشمنده که با همه افراد گفتگو بکنه، نظرات همون اصل مشخص داشته باشه، مبنای روشن داشته باشه، اما اهل گفتگو و به کارگیری توانها و نیروها باشه. یعنی خودش رو دریغ نکنه. شما شهید امیر عبداللهیان رو نگاه کنید. شهید امیر عبداللهیان با سیاست‌های وزارت خارجه قبل از خودش کاملا مخالف بود، اما بدنه وزارت خارجه شهید امیر عبداللهیان عمدتاً کسانی بودن که تو دولت‌های قبل بودن، از ظرفیت و توان اونها استفاده کرد، خودشو محروم نکرد. خیلی از این سفرای دولت قبل بودن، خودشو محروم نکرد. از اون کارشناسی و آگاهی بخشی و نظر دادن اونها و استفاده از مطالب خودشو محروم نکرد، منتها الزاماً تغییر ریل نداد به نفع این. وقتی باشه، یعنی بعد حتی مخالفین احساس همراهی میکنن. ممکنه بگن، مثل اتفاقی بعد از شهادت این دو بزرگ افتاد که حتی وزرای خارجه ای که با شهید امیر عبداللهیان اختلاف نظر داشتند در تشییع جنازهشون شرکت کردند، در رسا و شخصیت شهید امیر عبداللهیان کلی صحبت کردند دیگه، گفتن ما مرتبط بودیم، مشورت میدادیم، کمک میکردیم. این عرایضی که مبنایی که من عرض کردم به این معنا نیست که ما از فرصت‌ها و ظرفیت اندیشمندان و نخبگان و کارشناسان و افرادی که تو حوزه‌های مختلف اجرایی توان دارن نباید استفاده بکنیم. هر کسی به جای خودش. این که عرض کردم راهبردهای کلی و عمومی دولت. متشکرم. جناب دکتر بفهمید. آقای دکتر قاضی زاده، در دوره گذشته شما یه برنامه خیلی جامعی داشتید در حوزه اجتماعی، سیاسی، اقتصادی و سیاست خارجی، ولی بعد از مناظره های انتخاباتی کنارگیری کردید. این کنارگیری حتی تا آخر من وایستادم، من کنارگیری نکردم، یعنی حضور داشتید. بله. حالا سوالی که بودن. حالا سوالی که وجود داره، آیا در این دوره هم شما تا پایان خواهید بود و آیا فکر میکنید که موازنه در بین کاندیدا به چه صورت شکل میگیره؟ یه نگاهی هم من دارم و اون اینه که ما اگر خواسته باشیم این کاندیدا رو محدود بکنیم، این ذهنیت رو به وجود میاره که سطح رقابت رو هم تقلیل بدیم. آیا فکر میکنید که تقلیل پیدا کردن سطح رقابت با اون رویکردی که به نوعی حضرت آقا دارن که اگر کسی نظام سیاسی رو قبول داره، اگر کسی نهادهای سیاسی رو قبول داره، اگر کسی ولایت فقیه رو قبول داره، برادر شماست، درسته؟ آیا این تقلیل گرایی به معنای این نیست که این برادری رو ما حتی در بین پذیرفته شدگان شورای نگهبان هم تقلیل بدیم؟ به ویژه اینکه یکی از کاندیدا در همین جلسه این مسئله رو مطرح کردن که جبهه انقلاب بالاخره یک کاندیدا خواهد داشت. آیا اینکه ما در شورای کاندیدایی که شورای نگهبان تایید کرده رو اولا امکان داره خارج از جبهه انقلاب باشه، و نکته دوم این که آیا فکر میکنید این روند چه مسیری رو طی میکنه و بعد چه اثری تو حوزه سیاست خارجی و سیاست داخلی خواهد داشت؟ جناب دکتر 10 دقیقه وقت دارید. 3 تا سوال هست برای جمع‌بندی. دوستان ما میخوان تو جمع‌بندی صحبت کنه. 17 دقیقه ببخشید. 17 دقیقه. خب الحمدلله. خیلی کوتاه عرض بکنم. نکنید که بند نگاه هم به ورود به عرصه انتخابات کاملا دینیه و بر اساس تکلیفه. کسی که خودشو اصلح نداند شرعاً حرام کاندیدا باشه.
شهر مقدس به ما گفته که تو بهتر از خودت میشناسی کسی رو، بعد اونو معرفی بکنی. ملعون کسی که خودش رو مطرح بکنه. و معتقدم کسی باید رئیس جمهور بشه که واجد همه صفات باشه، نه فقط در یک بخش برجسته باشه و نقطه ضعف روشنی هم نداشته باشه، چون همون نقطه ضعف کافی است که سایر صفات مثبت او هم از بین بره. این که ما همه فرزندان انقلاب هستیم و همه به رسمیت شناخته شدیم، این یک امر مطلوبه. انقلاب اسلامی تمام نهلهای فکری رو داخل خودش جا میده. ما بر اساس فستبق الخیرات، طلب خیره، اگر آمدیم تو این میدان، این بار به دوشمون گذاشته شد، باید به خدا پناه ببریم که کمکمون بکنه، برای اینکه این بار سنگین رو به دوش بکشیم جهنمی نشیم، عاقبتمون شهید رئیسی ختم به شهادت بشه. چون ظاهرا رؤسای دولت بعد انقلاب اسلامی، حالا حضرت آقا که رئیس جمهور، نخست وزیر رئیس دولت بود، رؤسای دولت دو تا سرنوشت بیشتر ندارن، یا شهید میشن یا یه جور دیگه میشن دیگه، یعنی یه جوری که گرفتار میکنن خودشون رو. انشالله حالا ما جز این گروهی باشیم که جز شهدا، اگه به ریاست جمهوری رسیدیم جز شهدا قرار بگیریم. اکبار سنگینیه. اگر هم رأی نیاوردیم، شکر میکنیم خدا رو که این ما آمدیم وظیفمون رو انجام دادیم، خداوند این بار رو بر دوش ما نگذاشت، مردم مورد اعتمادشون قرار نگرفتیم، که برادر دیگری که انشالله بهتر از ما هست مورد اقبال قرار گرفت. هممون هم روز بعدش وظیفمونه که اون برادرمون هر کی میخواد باشه کمک کنیم. منتها کسانی که به لحاظ سیاسی نزدیکترن به هم باید کار مشترک و جبهه‌ای انجام بدن. این کار حرف درستیه. نمیخوام بگم که الزاماً به معنای کنار کشیدن به نفع یک نفره. این ممکنه تنوع رو از بین ببره. معلوم نیست نتیجهش این باشه که همه به نفع یک نفر کنار بکشن، اون یک نفر رأی بیاره. حتما مردم حق انتخاب دارن، نفر اول دوم سومشون هم خودشون انتخاب میکنن، چه بسا نفر اولشون اگر از یک نفر از عزیزان باشه، نفر دومشون مثلا در جبهه مقابل سیاسی تعریف بشه. این خودش محل بحثه، یعنی با اینکه گفتگوهای زیادی در بین دوستان هست محل بحثه. بنده هم آدم بد سابقی هستم تو انصراف، سری قبلم انصراف ندادم، حالا از این سوء سابقه دارم از این نظر. شما خاطرتون جمع باشه آقای دکتر متقی. بسیار متشکرم جناب دکتر، بفرمایید. خواهش. این نکته به نظرم نکته صحیحی هستش که جریان هایی در طول این 30 و چند سال، شاید از همون ابتدای انقلاب هم همین حالته، زمان انتخابات از موضوعات سیاست خارجی استفاده می کنن برای افزایش رأی. این هم آقای دکتر مختص ایران نیست، این کشورهایی که ما دیدیم یا مطالعه کردیم معمولا در مناظره ها، در پویش های انتخاباتی، موضوع سیاست خارجی که از موضوعات اصلیه و صحبت میکنن و حرف هایی میزنن که سعی کنن افزایش رأی داشته باشه. یعنی ضمن این که جریانی در کشور سال هاست از این موضوع استفاده میکنه برای افزایش رأی، ولی این کار مختص یک جریان فقط در کشور نیست. مشکلی که وجود داره این استش که در سطح جامعه یک موضوعی کمابیش در یک درصد قابل توجهی از مردم جا افتاده که تحریم برای کشور مشکل ایجاد کرده، ولی اینا میخوان نگاه کنن ببینن کدوم یکی از این نامزدها ممکنه تحریما رو بتونه برداره، چون اینجوری القا شده که اگر فلان فرد یا فلان فرد بیان اینها میتونن این کارو بکنن. و بعد ادبیات همه جریان ها کما بیش به این سمت میره که ما میتونیم، یعنی شما خاطرتون هست در رقابت های قبلی هم یه جمله مشهور شد که برجام مثلا چکی هستش که ما میتونیم نقد کنیم، یعنی حالت اینطوری پیدا میکنه. چرا؟ چون در ذهن یک بخش قابل توجه از جامعه ما اصولا موضوع رابطه ایران و آمریکا طبیعی نشده، یعنی این مسئله که زمانی که شما میخواید با طرف مقابل به توافق برسید، طرف مقابل هم باید حاضر باشه. این کافی نیستش که طرف ایرانی حاضر باشه، مثل اون داستان ازدواجی که گفتن 50% شله. چرا؟ چون داماد راضیه، عروس راضی نیست، اون طرف مقابل هم این حالت رو باید داشته باشه. دکتر
عروسا راضیان، دامادا چون باید خونه و مسئولیت داشته باشن اونا راضیان. حالا اینم اون موضوع فرهنگی جلسه دیگه ای هست، ما فعلا سیاست خارجی داریم کار میکنیم. از این جهت من خواهشم از شما این هست که چه رئیس جمهور بشید چه نشید، با توجه به اینکه شک نکنید حالا به هر حال یکی از کارهای ما فرمودید آخرین نفری میشه نفر اول دیگه، پس نگیرید طرف اون همکارتون هم فرمودن ان شاء الله. حالا ما ما نمیتونیم تو حوزه ورود بگیم، ولی همه ان شاء الله بفرمایید. خواهش عرض من این هست که در صندلی ریاست جمهوری اگر شما نشستید یا ننشستید، در نهایت با توجه به سابقتون و دغدغتون، این صحبتی هم که شما فرمودید الان من دارم تو ذهنم مرور میکنم، شاید شما فقط بودید بین این شش نفر، خواهش من این استش که این ادبیات رو و این تنویر افکار عمومی رو در هر مسئولیتی که هستید اگر بتونید ادامه بدید و این مسئله یه مقدار ریشه‌ای‌تر باید حل بشه. این سعیی که در دولت قبل از دولت شهید رئیسی 8 سال سعی شد شرطی بشه اقتصاد کشور، یعنی گفتن آب مردم هم وابسته به برجام و همه چیزی کشور رو متصل کردن، خب مردم نگاه میکنن میگن حتما همینطوره دیگه، و بعد این ضربه میزنه به کشور و جایگاه کشور و اتفاقا دست اون مذاکره کننده رو میبنده، یعنی یک فشار داخلی ایجاد میشه و به ضرر مذاکره کننده هستش که داره زحمت میکشه. اینجاست خواهش من این هستش که این اتفاق بیفته، و منتها فراتر سوال این هستش که در نهایت اگر این عرایض بنده رو شما قبول دارید، در کنار زحمتی که خودتون میکشید دیگه چی کار باید کرد که یه مقدار ریشه‌ای تر این مسئله در کشور حل بشه؟ ما الان دیگه ادعا نداریم، یه کارنامه داریم. دولت شهید رئیسی کارنامه داره. اولا که ما دیگه اقتصاد رو به نرخ دلار بند نکردیم، اقتصاد رو دیگه به تحریم بند نکردیم، مذاکرات میرفت جلو، شکست میخورد، توافقات انجام میشد، هیچ اتفاقی در حوزه داخل کشور نیفتاد، رشد صنعتی، رشد مثبت اقتصادی، رشد فروش نفت، با اینکه فقط 200 تا تحریم نفتی اضافه شد به تو این 2 سال و 10 ماه، اما آثارش نه تنها در فروش نفت ما اثر نگذاشت، بلکه بیشتر نفتمون بیشتر هم فروختیم. این گونه هست که مردم انتظاراتشون تغییر پیدا میکنه. با عمل کاری بکنیم که مردم باورشون بشه اون حرفایی که میزدن اون حرفا بی بنیاد است. شهید رئیسی عزیز موفق شد این کار رو بکنه، آرامش جامعه رو نگه داشت، و مسائلی که بیرون ما یک زمانی تلویزیون اخبار رو باز میکردی قدم زدن رو نشون میداد، هتل فلان هتل فلان، این همه بچه های ما رفت آمد کردن، 10 برابر اونها شهید امیر عبداللهیان، آقای باقری، اینا این طرف اون طرف رفتن، هی تلویزیون هر دقیقه نشون نداد که مردم انتظار داشته باشن ببینن از توی طبقه تراست فلان هتل داخل وین چی میاد بیرون. مذاکره فعال و قوی انجام میدادن. تحریم واقعیت در زندگی مردم هم اثر دارد، اینو ما نمیخوام پنهانش بکنیم، اما روش برخورد با تحریم دشمن متفاوته. ما باید کاری بکنیم که اعتیاد به تحریم تو طرف غربی از بین بره، بداند که تحریمش دیگه فایده‌ای ندارد، اثری ندارد. این با رشد اقتصادی اتفاق میفته، با توسعه روابط بین الملل اتفاق میفته، با پیمانهای جهانی اتفاق میفته، با دلار زدایی اتفاق میفته. ابزار تحریم رو باید ازش بگیریم، داریم میگیریم، گرفتیم. واقعا جمهوری اسلامی الان تو قله سیاست خارجیه، تو قله اقتدار سیاست خارجیه، نه فقط در مورد موضوعات داخلیش، در مورد موضوعات جهانی، در مورد موضوعات منطقه‌ای. اینا رو ما باید ببینیم، قدش رو بدونیم، حفظش کنیم. به همین خاطر شعار من برگشت به عقب هرگزه. یا ما یه مسیری اومدیم مردم، نباید برگردیم. برگردیم باز به همون وضع که وزیر خارجه ما بره مدت‌ها توی کشور خارجی بشینه تا طرف خارجی بیاد پای میز مذاکره. ما می‌خوام این وضع داشته باشیم. خود این عمل بهش بیشتر از 100 تا سخنرانی و تبیین و گفتمان اثر داره. متشکرم. بفرمایید جناب سجادپور. ممنونم. عرض شد که یکی از مباحث مهم نحوه احساس مردم و جامعه و نخبگان نسبت به موقعیت جهانی کشور است. در این زمینه یه سوال دلایی دارم. فکر میکنید که آیا این احساس به چه صورته؟ در همه ابعاد
نه فقط یه بود، یعنی حسی که ارزیابی شما از این حس عمومی چی هست؟ آیا دقیقا اون چیزی که شما فرمودین یا یک نوعی تنوع یا نظرات دیگه هم هست؟ ولی اصلا مهمتر قسمت دوم سوالم هست که چگونه میخواین؟ یعنی چه برنامه دارین که احساس مردم نسبت به موقعیت ایران در سطح خارج از کشور ارتقا پیدا کنه، اطلاع روحی، چون حس و اون اعتماد به اصطلاح عمومی در مورد موقعیت بین‌المللی نه فقط یه پدیده روحیه، بلکه روی ابعاد اقتصادی، عرصه‌ای که سیاسی مثل مسئله مهاجرت نخبگان غیر و ذلک اثر داره. به طور دقیقی میخوام ببینم آیا برنامه‌ای در زمینه ایجاد این حس در کار سیاست خارجی شما هست یا نه؟ جناب دکتر شما 11 دقیقه وقت دارید هم پاسخ این پرسش هم جمع‌بندی. ما یه مفهومی داریم به نام تصویر ذهنی. شما استاد من هستید. در اون کاری که عربستان داره مثلا تو انتقال فوتبالیستا انجام میده برای تغییر تصویر ذهنی از عربستان خشن نمیدونم بیابانی و اینهاست، یا پروژه نئوم و امثال اینها. تصویر ذهنی از ایران تا قبل از البته این اتفاقات غزه و ایستادن ایران در کنار مظلومین غزه تصویر خیلی مثبتی نبود در افکار عمومی جهان و رسانه‌های جهانی. ملت‌هایی و جریاناتی طرفدار ما بودند، اما رسانه‌های جهان خیلی تصویر ذهنی مثبتی برای ما ایجاد نکرده بودند. ما هم یک کار ویژه‌ای نکرده بودیم. این ایران 700 میلیونی، اون اتاق نخبگانی که من عرض کردم، مسیرهای از این دست. مثلا کره‌ای‌ها اومدن چی گفتن؟ گفتن آقا ما باید صنعت فرهنگی کره رو توسعه بدیم که هم تصویر ذهنی جهان نسبت به کره تغییر پیدا بکنه. یه سرمایه‌گذاری جدی کردن تو ساخت فیلم و سریال و امثال اینا و این و فرهنگ کره رو صادر کردن، پشتش کالای کره‌ای رو صادر کردن، پشتش سایر اقدامات کره‌ای رو صادر کردن. من فکر میکنم ما اول بعد از خودمون و همسایه‌هامون شروع کنیم، یعنی برای اینکه ما بتوانیم تصویر مثبت در جهان ایجاد بکنیم، اول کشورهای پیرامونی ما که ما بهشون محبت داریم، خونمون رو هم برایشون حاضریم بریزیم، اما تو حوزه فرهنگ و اقتصاد عقبیم، باید اول رابطه مثبت با اونها ایجاد بکنیم. تا وقتی در همسایگی ما دو سه تا کشور هستن که منفعت خودشون رو در تخریب ایران میدونن و دشمنی میکنن تو عرصه‌های مختلف، ما به ممکنه خیلی اون نقطه پرجی که حضرت عالی فرمودید رو پیدا نکنیم. البته یک سرمایه گذاری گسترده باید ایران تو حوزه فرهنگ جهانی باید انجام بده تا بتواند روی این تصویر ذهنی تأثیر بگذاره، و این نیاز به برندینگ داره. ما باید بتوانیم اندیشمندان ایرانی، نخبگان ایرانی، فناوری ایرانی، نگاه کنید شهید رئیسی هر جا میرفت یکی از فناوری ایران رو میبرد، میگفت ایران ببینید، این می‌خواد تصویر ذهنی تغییر بده. میگه آقا من دیگه اون ایران سنتی قدیم نیستم، من لبه دانشم، علم دست منه. این با این کار کرد و این هدف، این باید به صورت گسترده اتفاق بیفته. خب دوستان ما خلاصه بفرمایید که بتونیم خیلی مختصر، من آخرش یکی دو جمله بگم. اگر اجازه بدید من از جمله‌ای که استادم فرمودن شروع کنم. استاد عزیز، مردم عزیز ایران، ما میخوایم تصویر ذهنی مردم خودمون را هم تغییر بدیم. که این اتفاق میفته زمانی که دیگه شاهد توقف کامیون‌های حامل مواد غذاییمون پشت مرزها نباشیم، ماشینامون متوقف نشه، پشت مرز آذربایجان، پشت مرز ارمنستان، پشت مرز ترکیه نیسته. زمانی که ماشین ما بر نگرده، نگن افغانستان خودرو ایران رو برگردوند. زمانی که کالاهای ما از کشور روسیه و عراق و اقلیم بر نگرده، خود این مخرب تصویر ذهنی منفی ایجاد میکنه. میگن این پارادوکس وجود داره، نه با موشک ساختنتون، نه با ناتوانی در مدیریت صادرات کمترین محصولاتون. این یکی از مسائلی است که ما باید حلش کنیم. چه اشکال داره ما کارشناس روسی را در حوزه غذا بیاریم ایران، بگیم استانداردهای خودتون را به ما بدید، خودتونم بیاید سرمایه گذاری کنید، ما مواد غذایی محصولاتمون را میسازیم، تولید میکنیم برای شما، که دیگه بر نگرده. خیلی زایی است، خیلی
مایه آبروریزی است برای کشور ما که بگن محصولات غذای ایران بازگشت داده شد. این یک نکته. دوم این که دوره خودتحقیری تمام شده. ما یک تاریخ چند هزار ساله داریم با دو دوره تمدنی بزرگ و وارد دوره سوم تمدن سازی خودمون شدیم. امروز ایران در قوی ترین شرایط خودش هست و آمریکا با تاریخ کوتاه خودش در ضعیف ترین دوران خودش است. خیلی از این مناسبات داره به هم میخوره. به راحتی میتونیم از این مناسبات عبور کنیم. ما دوران خود تحریمی رو باید کنار بگذاریم. شرکتی چینی نامه آورده، نامش وجود داره، میگه من تقاضا کردم که آقا جان به جایی که 100 هزار بشکه نفت من بفروشید 800 هزار بفروشید، من میخرم، در حالی که کشتی های ما پر نفت رو دریاست، نمیدیم بهش. میگه شما دارید 24 دلار به من میفروشید، من فوب خلیج فارس به شما میدم 43 دلار میدم. میگن نه نمیتونیم این کار رو بکنیم. اینها خود تحریمی هاییست که ما داشتیم در گذشته دیگه. بله قبل از سال دولت، قبل از دولت های رئیسی، در دولتی که میگفتن تحریم ها تحریم ها اجازه نمیده ما نفس بکشیم، ما خودمون رو تحریم کردیم. اعلام کرده من نفت از شما میخرم، قطعات هواپیما رو در داخل ایران به شما تحویل میدم، اجازه نمیدن بهش. این دوران گذشت به لطف خدا. ما با در همتنیدگی اقتصاد با کشورهای دیگه که مخصوصا کشورهایی که حوزه فرهنگی مشترک با هم داریم میتونیم از این مسیر عبور کنیم و به لطف خدا عبور خواهیم کرد. بسیار عالی. بندم وقت داریم ما ظاهرم 6 دقیقه 5 دقیقه 5 دقیقه 5 دقیقه 7 دقیقه من کم شد 3 دقیقه شمال شما 2 دقیقه آخرش متشکرم. 6 دقیقه ببخشید امروز 4 دقیقه مال شما 2 دقیقه مال عرض کنم امروز مهمترین سوالی که در محافل سیاسی و رسانه‌ای کشورهای کلیدی منطقه مطرح هست این هست که سیاست خارجی جمهوری اسلامی ایران بعد از حضرت آیت الله رئیسی چگونه خواهد شد. مسئله امروز کشور اینه، مسئله امروز کشور اینه که ما یک میراث گرانبهایی داریم که می شود گفت عضویت در بریکس، عضویت در پیمان شانگهای، موافقتنامه جامع همکاری‌های 20 ساله با روسیه که روس‌ها همین الان منتظر هستند که ما تکلیف این انتخابات رو مشخص بکنیم، برنامه همکاری‌های جامع 25 ساله ایران و چین و ارزش 400 میلیارد دلار و ده‌ها طرح و پروژه ارزشمندی که در حوزه سیاست خارجی شروع شد، آخریش همین 13 می 2024 با هندی‌ها بود توسعه بندر چابهار، آخریش همین آذربایجان بود صد خدابنده. این پروژه ها و این کارها شروع شده است. دولت حضرت آیت الله رئیسی دولت ناتمامی بود، بایستی همه دست به دست هم بدیم تا انشالله این دولت آتی، دولت چهاردهم، بتواند با این نگاه راهبردی که مبتنی بر اینکه دنیا در حال گذار است، اینکه دنیا در حال انتقال قدرت از غرب به شرق هست، ما با این نگاه که سال 2030 چینی ها جی دی پی شون بالغ بر 35 هزار میلیارد دلار خواهد شد، هندی ها بالغ بر 16 هزار میلیارد دلار خواهد شد، قدرت سوم دنیا خواهند بود، ما بایستی با این نگاه انشالله کار ناتمام دولت حضرت آیت الله رئیسی رو به سرانجام برسونیم. ملت بزرگ ایران، اسم دولت بنده و جوانان انقلابی که دور هم دیگه جمع شدیم دولت مردم هست و دولت خانواده. دولت مردم یعنی اینکه قدرت خودش رو از جمهور میگیره و دولت خانواده یعنی خودش رو خادم خانواده های ایرانی میداند. ما هیچ موضوعی نداریم، هیچ برنامه‌ای نداریم، هیچ آرمانی نداریم الا اینکه وضعیت خانوار ایرانی رشد پیدا بکنه. به هر عرصه‌ای در حوزه سیاست داخلی یا سیاست خارجی نگاه می‌کنیم، برای بهبود معیشت شماست، برای بهبود درآمد پدر خانواده است، برای پیدا کردن شغل برای پسر خانواده است، برای فراهم کردن زمینه ازدواج دختر خانواده است، برای تحصیلات این فرزندانه، برای آینده شماست. مسیری رو در دولت شهید رئیسی شروع کردیم. به قول حضرت آقا نزدیک قله ایم. ما در حال حرکت به سمت قله هستیم. برگشت به پایین بی‌معناست.
بعضی ها نسخه بدلی، نسخه ارتجایی به شما در حال عرضه هستن. نسخه های بی ارزشی که سالها وقت ملت ایران رو گرفته، دولت ها پای اون حرف ها بودند و ثمره عملشون رشد اقتصاد منفی و بیکاری گسترده و فقر در کشور بوده. کمک کنید با همت شما، با اعتماد شما، این مسیری که با شهید عیسی عزیز آغاز شده به پایان برسه و انشاءالله شما و همه خانواده های عزیز ایران از مواهب اون برخوردار باشید. به جوانان این مرز و بوم اعتماد کنید. انشاءالله این جوانان مسلمان انقلابی که در جنگ خونشون رو برای شما دادن، در سیل و زلزله کنار شما هستند، این مأموریت رو به پایان خواهند رساند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکات. بسیار سپاسگزارم. در هر حال جمهوری اسلامی ایران به عنوان یک کشوری است که از دامنه‌های هیمالیا تا سواحل مدیترانه و تا نیمکره غربی حوزه نفوذ داره و سیاست خارجی اون با بسیاری از کشورها متفاوت است. در منظومه فکری رهبر معظم انقلاب اسلامی واژگانی و ویژگی هایی رو برای کارگزاران سیاست خارجی در نظر گرفته که یکی از اون این هست که سیاست خارجی و دیپلماسی مانند یک جنگ هست، باید آشنا باشن با فنون جنگ، راه کنش ها و کنش ها رو بدونن، در حوزه یک فن پیچیده است باید آموزش داده بشه و همواره از سیاست های کلان نظام پیروی بکنه و دستگاه دیپلماسی باید روحیه بسیجی داشته باشه. اینها در کلام رهبر معظم انقلاب اسلامی وجود داره. اما در طی 6 برنامه سیاست خارجی ما واقعا سپاسگزاریم از هم 6 نامزدی که در جلسه حضور داشتند و مشاوران محترمی که به همراه نامزدها آمده بودند، کارشناسان عزیزی که در جلسه پرسش‌های خودشون رو به صورت حرفه‌ای مطرح می‌کردند و از همه عوامل از جمله تصویربرداران، ناظرین صحنه، کارگردانان و دوستانی که در واحد سیار هستند و همه عواملی که نام بردن از تک تک اونها زمان زیادی رو میبره. در هر حال از همه سپاسگزاریم و امیدوار هستیم که این میزگردها کمک کرده باشه تا نسبت به افرادی که نسبت به حوزه سیاست خارجی آگاهی بیشتری داشتن و برنامه بیشتری داشتن، زمینه انتخاب اسلحه شما رو فراهم کرده باشه. انشاءالله که رئیس جمهوری در تراز جمهوری اسلامی ایران انشاءالله وارد پاستور بشه. در پناه خداوند بزرگ باشید.